بعضا در مترو اسنپ با مردمانی مواجه میشم که از لیبرال دموکراسی در غرب صحبت میکنن و حسرت آزادی بیان در غرب میخورن. البته حق هم دارن، چون واقعیت برخلاف اون چیزی که هست به مردم ایران و مردم خاورمیانه فروخته شده. این صحبت من مبنی بر این نیست که وضعیت در داخل ایران بهتره. خیر، ما مهمترین معضلی که داریم شنیده شدن صدای اذان در این کشور هستش که بزرگترین اسارتی هستش که میتونه برای یک ایرانی بر صورت داشته باشه. بزرگترین اسارت برای ما ایرانی هاست. حالا نمیخوام وارد این موضوع بشم، بحث بسیار است، ولی خب میخوام این موضوع رو اشاره کنم مبنی بر این که این صحبت رو که دارم میکنم مبنی بر این نیست که وضعیت ما در داخل ایران بهتره، ولی خب واقعیت هم در غرب آنچنان که به شما میگوین نیست. مهمترین المان آزادی در خوردن، آشامیدنه. یعنی انسان نیازمند این هستش که هوای تازه، غذای سالم و آب آشامیدنی سالم برای سلامت جسمش، برای سلامت روانش مصرف کنه. ولی وقتی شما میبینید پشت مافیاهایی که در غرب به عنوان لیبرال دموکراسی و استانداردهایی که برای من و شما تعبیه کردن چه فجایعی هستش و شما توانایی پیدا کردن غذای سالم رو در غرب نداری و بعضا در خیلی از ایالت‌های آمریکا یا کانادا حتی اگر بخواید یه شیر محلی پیدا کنید با مشکل مواجه هستیم و در خیلی از به حال ایالت‌های آمریکا شیر غیر پاستوریزه جرمش از مواد مخدر هم بیشتره. و وقتی میبینید چه لابی هایی بر صورت غذای بشر رو در غرب استعمار کردن و استانداردهایی رو که برای بشر تعیین کردن، متوجه این موضوع میشین که تمام چیزهایی که به ما فروختن به نام لیبرال دموکراسی همش دروغه. انسان در آفریقا به نظرم آزادیش بیشتره، چون اونجا غذای سالم میتونی تهیه کنی، چیزی که دیگه در اروپا و غرب به ندرت میشه پیدا کرد. شما وقتی فروشگاه‌های غربی یا مثلا محصولات غربی رو بررسی میکنی، بالا پایین میکنی و میری بررسی میکنی پشت این لابی هایی که مثلا در آمریکا هستن و استانداردهایی رو تعیین کردن که به هر حال اون FDA مجوز اونها رو صادر میکنه، میبینید چقدر محصولات تراریخته و چه پروتئین های به اسم پروتئین، چه محصولات زیانباری رو به بشر عرضه میکنن. شیر کاکائو، کورنفلکس های روزانه، نوشابه های انرژیزا و عملا شما دیگه غذای سالم رو در فروشگاه‌های زنجیره‌ای در غرب نمیبینید. اصلا غذای ارگانیک به قدری گران شده که خیلی از مردم در اروپا توانایی خریدش رو ندارن. شما در بعضی از ایالت‌ها شیر پاستوریزه جرمش، غیر پاستوریزه جرمش بیشتر از مواد مخدره. پس این چه آزادی هست؟ بزرگترین دروغی که مردم خاورمیانه فروختن و باعث شدن که تمام سرمایه هاشون رو بر صورت در چمدان بریزند و به غرب مهاجرت کنن و میبینیم که در خیلی از کشورهای غربی با این همه بر صورت پیشرفت علم مثل استرالیا، دانمارک، آمار سرطان بیشتر از کشوری مثل یمن و سودانه. باید به این موضوع توجه کنیم که مشکل کجاست. آزادی بیان، شما وقتی آزادی خوردن و نوشیدن نداری، آزادی بیان چه مفهومی داره؟ شما وقتی سلامت جسم در خطر هست به خاطر این استانداردها، به خاطر این ماتریکسی که ما درش قرار دادن، آزادی بیان چه مفهومی داره؟ برای همین موضوع هستش که باید به این موارد بیشتر توجه کنیم و بدونیم که ما در یک دنیای اسیر شدیم متاسفانه که همه چیز رو به عنوان یک فکت برای ما برچسب زدن و امروزه اگر بخوایم برخلاف اونها صحبت کنیم به شما میگن عقب مانده. بر صورت چه میدونم، برای این موضوع همیشه دو گروه هم درست میکنن. یک گروهی مثل طرفداران ترامپ که میومد میگفتش برای مبارزه با کرونا وایتکس بخورید، یکی هم چپ‌هایی مثل اوباما و بر صورت کلینتون که علم محور هستن و تفکرهای روشنفکرانه دارن. در داخل ایران هم همین هست، در داخل که کل کشورها همینه. برای اینکه بخوان به نام استاندارد، به نام بر صورت علم
مقوله هایی رو که برای استعمار بشر استفاده میکنن، برای تضعیف بشر استفاده میکنن رو ارائه بدن، دو قطبی های ایجاد میکنن. میگن شما عصر حجری هستید اگر علم رو قبول نداشته باشید، و این در این دو قطبی ها امثال مثلا طالبان هست یا ارازشه ولایی هستن که از ادرار شتر صحبت میکنن. برای همین یک انسان در این دو راهی میمونه، یا باید بیاد تن به علم بده، یا باید در اون بر صورت گروه قرار بگیره و مورد تمسخر اکثریت باشه. این یک سیاست کثیفی است که جلو میره و متاسفانه بال چپ و راست این نظام عملاً با هم هماهنگ عمل میکنن که همه رو به این ماتریکس هدایت کنن. و مهمترین وضعیتی که امروز باش دچار هستیم، آمار بالای مریضی ها در کشورهای پیشرفته اروپایی هستش، و اون هم همش به خاطر غذاهایی هستش که دارن استفاده میکنن که مشخص نیست در داخل اون غذاها چی هست، و بر اساس اون استانداردهای سختگیرانه‌ای که در هر کشور اروپایی داره، شما اگر بخواید محصولی غیر از اون رو داشته باشین، با مالیات‌های سنگین، با قوانین بسیار سخت و جرایم بسیار سنگین شما با مواجه میشین. و این معضلی هستش که در خیلی از مسائل دیگه‌ای هم میتونیم بررسیش کنیم و پیدا کنیم. ولی خب در مورد آزادی بیان و دموکراسی که در غرب هستش و ما اینجا حسرتش رو میخورن خیلی ها، باید بگوییم که شما چیزی به نام دموکراسی دیگر از بعد از جنگ جهانی اول نداشتید. همین مهمترین المان بشر، آزادی در انتخاب غذاشه که شما ندارید. غذاهایی که در غرب به عنوان به حال خوراک انسان ارائه میکنن، همش مواد آزمایشگاهی تراریخته و هر روز باعث تضعیف سیستم ایمنی بدن میشه. شما یه نگاهی به آمریکا بکنید، میبینید که از اون زمانی که دولت‌ها وارد سیستم غذایی مردم امریکا شدن و اون هرم احمقانه تغذیه رو معرفی کردن، وضعیت چاقی و سلامت بشر در امریکا به چه وضعی به حال افتاد، و اون فرهنگ رو به واسطه مدیا هالیوود صادر کردن در داخل خاورمیانه، و دیدیم که در یک برهه زمانی چقدر مردم ایران به سمت غذاهای فست فود حمله ور شدن. و همین الان خیلی هم در حسرت مکدونالد و KFC و برگر کینگ و استارباکس هستن که به کشورشون بیاد و بخورن و لذت ببرن. به هر صورت این یک مبحث کوتاهی بود در مورد این مقوله که بدونیم در جهان امروز دموکراسی وجود نداره، و بعضا اگر بخوایم واقع بینانه فکر بکنیم، در خیلی از کشورهای غیر متمدن، آفریقای عقب افتاده، وضعیت بشر، آزادی بشر بهتره، چون بشر راه بر اساس اون به حال نیازش میتونه غذاش رو انتخاب کنه. ولی متاسفانه چنین چیزی رو ما در غرب نداریم. شاید در همین بعد از این ویدیو شاید خیلی ها بیان میگه بابا طرف داره الکی میگه، ما انتخاب بسیاری داریم وقتی وارد فروشگاه زنجیره‌ای میشیم. باید دقت داشتین وقتی شما وارد یک فروشگاه زنجیره‌ای میشین، شاید برندهای مختلف رو ببینید، ولی همشون بر اساس یک استاندارد تهیه شدن، و این مولتی برندینگ هستش که شما رو تسخیر کرده. وگرنه تمام شرکت ها میبایست از یک استانداردی عبور کنن، و اون استاندارد به شما میگوید اگر میخواهید شیرت رو در بازار بفروشی، باید این موارد رو در درونش استفاده کنی، بشه پاستوریزه. اگر گوشت میخوای مثلا باید ذبح کنی، باید این گونه ذبح کنی، این غذاها رو باید بدی، این دام رو باید این گونه بر صورت واکسیناسیون کنی، و در تمام موارد این محدودیت ها به نام استاندارد هست. در داخل ایرانمون هم که بر صورت این چیزا هست و متاسفانه هر روز هم داره بیشتر میشه.